Mana ilga shub askar ali. Sal 1942 sal ta. Saro hastan farzandu. Ne, pavta raftan. Chan farzandu shub. 5 ta bud raftan man bispan sol. Bispan sol shub. 5 farzandu. Astol ne oldu 5 sol raftan. Qazaqstan raftan man. Xona kujoda bad, mi shahar da bu. Rayon isol. Rayon isol. Rayon isol da bu. Sirta bacha. این دو دختر پنج تا بود اگه چه مملا دیدم اون علاقه می کنم چه خیلی بچه پردم چه نکو پردم اگر فرزند ها بیاین شما را سراخ کنن شما می بخشیم ویورا اگر فرزند ها بیاین شما را سراخ کنن شما می بخشیم ویورا من خدا افته که پاپتم در کنی او من از تو شبانه خیل کرده دیگه سلام با حاپ تو که خون گیر هر یک پدر و مادر البته بو یک امید فرزند به دنیا می آورند بو یک ارزوی و امید پس از فرزند رو به دنیا آوردن اونها رو تربیه می کنند اینقدر شرایط ها رو برای فرزندان آماده می کنند نیکی افسوس که در دور پیری پدر و مادران بو یک دل سردی بو یک دل خنکی بو یک بی اهمیتی نسبتی فرزندان دچار می شوند اونها امروز از یگون چیز کم بودی ندارن تنها در اینجا مهر و محبتی اون فرزندان البته هر یک پدر و مادر خوشبخت میتواند شدن در احاطه اویله خود در اون محیطه که او اون رو برپا کرده است اون فرزندان رو به وای رسانده است به همون غریزه بد انسانی که شاید با شیر مادرها با خون پدرها با جسم انسانها وارد می شود و خود جامعه نیز گاه سببگار همین حادثه هشته می تواند مثلا دور ماندن از نظارت این و آن و کتاب نخواندن با شکل درست از حیات بهره نبردن یعنی عامل همه این چیزها نبودن محبت است احساس است وقتی که انسان ها زیاد کتاب می خوانند مطالعه می کنند همان قدر زندگی شناس می شوند دنیا شناس می شوند و در این جاده خود پدر و مادرها هم کم کم گناهگار هستند یعنی به طور باید و شاید فرزندهای خیش را نظارت نمی کنند آداب درست نمی آموزند چون همگی را بر سر مکتب بار می کنند که این کار هم کاری آنقدر درست نیست به فکر من چون خواننده اگر 5 ساعت در مکتب باشد یا 3-4 ساعت باقی وقتش رو در احاطه اهل خانواده میگذراند پس پدر و مادر باید مسئولیت شناس باشند اقلا به خاطر آینده خیش چون مادامی که اگر نخواهند که همین گناه گروزگار سرنوشت ساز پر از تضاد پر از غربت و غمبار بر سرشان نآید سری وقت باید جلوی فرزندهایشان را بگیرند و تنابشان را بکشند ما روزنامه‌نگار هستیم و هر روز در بین مردم هستیم با مردم ارتباط قوی داریم وقتی که من یک برنامه با نام دل آشنا در رادیو تاجیکستان داشتم که از روزگار شخصانی دردمند و خب معیوب و تنها و بی‌پرستاران بود یک روز به مرکز کلان سالان به شهر دوشنبه رفتم با یک پدر صحبت داشتم که بسیار سال خورده بودند حتی همون توانی برداشتن یک کاسه خوراک خود را هم نداشتند من با ایشان صحبت کردم گریه ها کردند همون مویلب های سفید و روشی سفیدش و آبی دیده هاش می شست و شکفش از این بود که او صاحب 3 فرزند بود ولی هر 3 فرزندان با زحمت همین پدری که امروز در خانه پیرانسالان یکا و تنها است
بیکس است. در دورانی هست که فرزند باید اسای دستی او باشد، او را نگاه و بین کند، پرستاری کند، او را راه بلدی کند. ولی در همین لحظه که احتیاج به نگاه و بین فرزند دارند، آنها در یک گوشه همراه با چند نفر هم تقدیران خود نشسته و جز انتظاری، جز رهپایی، جز تحمل همین درد و رنج ها دیگر چیزی نداشتن. عامل اساسی انمی را شما در چی میبینید که فرزند ها چونین میکنن نسبت پدر و مادران خود؟ واقعا این هم یک معما است، هم برای من هم برای بسیاری از آنهایی که این مسئله آنها را نگران میکند. ولی با همون پدر و مادرانی که در آنجا هستن صحبت میکردم، بار این سختی را باز هم بر دوش خود میگرفتن. باز هم اینجا بزرگی پدر و مادر سوال گذاری میشود که چی بزرگی هستن آنها که با آنی که مثلا فرزندان آنها را از خانه پیش کردند، به خاطر فرزند، به خاطر همسر، به خاطر نمیدونم مشکلات روزگار آنها را به اینجا می آوردن. من هم همین سوال را از آنها می کردم که پدر بزرگ، مادر عزیز، سبب چی بود که شما اینقدر با نوازش، با مهربانی فرزندان خود را بزرگ کردید، صاحب خانه کردید، زندگی کردید، اما امروز زمانی هست که شما را دستگیری کنند ولی در اینجا گذاشتن، چی بود؟ آنها همیشه میگفتند که شاید ما در زندگی یکون اشتباهی کردیم. یعنی همین باری، همین سخت رو هم بله باز هم بر خود میگرفتن. این هم بزرگی پدر و مادر است، این هم همون جاه و جلالی که پدر و مادر در نزد آفریدگار دارند. همین است که آنها ببینید با این سختی ها باز هم فرزندان رو گناهگار نمیکنند. عامل های اساسی انمین سرکشی فرزند هایی که مثلا از نگاه بین پدر و مادر دست میکشند، در چی میبینی سبب اساسی این را؟ عمر انسان دو قسم است. اگر خدا کسی را نصیب کرده باشد که عمر ببیند، قسمت اول همین است که آرزو و آرمان قسمت دوم است. در قسمت دوم عمر همش تا آخر عمر افسوس و حیف قسمت اول است. بله. افسوس و حیف کسی میخورد که مثلا به طور مثال بگم جوان یا نورس میگوید که من آرزو دارد، آرمان دارد که ازدواج میکنم، فرزنددار میشم، خانه‌دار میشم یا خانه میگیرم و غیره. هزارها آرزو و آرمان دارد و بی اهمیتی در تربیت میکند. وقتی پاش در قسمت دوم عمر رسید، همش افسوس و حیف است. ای کاش این میکردم، اون نمیکردم. کاش اون نمیکردم، این میکردم. بله. و کی افسوس و حیف نمیخورد؟ کسی در تربیه فرزند سهلنگاری نکرده است. تربیه نه فقط مادی میشود، تربیه معنوی هم میشود. بله. اگر از نگاه معنوی فرزند رو درست، عقلش رو به کار میبرد، همون پدر و مادر رو عقلش رو به کار میبرد، فرزند درست تربیه میکرد، امروز پشت در نمیموند. این برای ملامت اونها نیست، یک چیز قلم تقدیر میگه. اما ببینید به طور مثال فرزند نورس میبیند که پدرش را با کاسه مثلا پلاسماسی یا که طبق چوبی میگیم نان میدهد و در روی مثلا کرپچه بسیار کهنه شنانده استش. لیکن خودش پدرش را نان میدهد، غذا میدهد با دستش، با قاشق. و این نورس در تعجب میافتد، میگه پدر جان، برای چی با این کاسه کهنه چوبین و چرا در کرپای افسرده شیناندی؟ میگه ببین دستاش میلرزند، پیر فرسوده شده است، تبر خبیده نمیتوند، میریزوند، افلاس میکند و طبق از دست میافتد، میشکند. من هر روز از کجا میخرم؟ میگه این طبقه بعد از گشتن پدر بابا من نگاه میدارم. هر وقت شما به چنین حالت رسیدین در همین طبق و همین کرپا شما را میشنانم. پدر در حال درک میکند که این خطای من است، من با جواب در جای خودم تصور میکردم. پس هر یک عمل عکس العمل دارد. بله. هر یک فعل عکس فعل دارد. و من یعمل مثقال ذره خیر یره و من یعمل مثقال ذره شر یره. هر انسانی که مثقال ذره اگر نیکی کرده باشد به خودش ثمره اون برمیگردد و هر کسی ذره بدی کرده باشد به خودش برمیگردد، دیر یا زود. فرزندان امروز باید بدانند که چه گناهی بزرگی کردن، پدر رو یا مادر رو به تربیت کسی وادار نمودن. بله. یا از اون بیزاری کردن، یا به قدر و قیمت اون نرسیدن و منزله مقام منزلتشون قائل نشدن. اینا بدانند که حتما دیر یا زود از اون مقام پدر که امروز از در خانه پیرسون بدتر می شود، شاید به اونجا نرسد. بله. به ضرب لت و کوب، یعنی سنت الهی همین است. بله. هر پدری که مثلا نسبت به فرزندش در تربیه سهلنگاری کرد، اون نتیجه تربیه منفی را از فرزندش می بیند. و هر پدری که امروز از روی سهلنگاری و نداشتن علم کافی نسبت به پدرش به احترامی کرد، صدها بار بدتر از فرزندش همین جزای اینو میبیند. زمانی که در مکتب میخوند، در مکتب میمیانم، از حال و احوال و حالتهای اجتماعی مردم اروپا معلم ها درس میدادند و میگفتند که مثلا در اروپا پدر و مادرها برده در جای جمعیتی یک در خانه پیرانسالان میسپارند و برای ما بسیار تعجب بود.
که چگونه انسان میتواند خدای خودش را به دست پاش برده در جای دیگر بسپارد و دیگر یاد نکند. و امروز ببینید چرخش ایام است و گردش زمان است که این حالات در خود ما هم رخ داده شده است در جامعه ما، و فرزندان کم معرفتی که از پیامد ناگوار این پدر سپاری یا مادر سپاری آگاه نیستند و باید که احترام به جا بیارند. پس از رفتن مادران، یاد کردن آنها درست و راست است که وظیفه ماست، هم فرض است هم سنت است، اما احترام آنها در زندگی، دوستداری آنها در حیات، خب بالای دستان برداشتن و در برشان ششته صحبت کردن، نیازهای آنها را تا حد امکان برآورده کردن، خدمت آنها را پاس داشتن، برای آنها هدیه دادن، هدیه فرستادن، سخنی صمیمی گفتن، در پهلوشون بودن، قرض ما فرزندان است که نه همه ما به این میرسیم. من نمیدونم برای مادرم چقدر خدمتی فرزندی کرده باشم، اما برای شما عزیزانی که مادر دارید دعا میکنم که دعای مادر بگیرید، مادران زنده را قدر بدانید، چون مادر دارید دنیا دارید. خب اول خداست که شما را می آفرد و توسط مادر شما به دنیا می آید. پس مادران زنده را، مادرانتان را نگهبان باشید، از آنها مراقبت بکنید، در برابر اینو از پدران، و نشود که مثل ما بعدی رفتنشان افسوس بخورید. من شاید خدمتش کرده باشم، اما یک شب رنجی که او برای من کشیده است من او را انجام دادن نتوانستم. آی مادرم، مادرم، جان مادرم، مادرم، ای مادرم، مادرم، جان مادرم، مادرم. باز اومدم که بود سازنم بر مزار تو، ای مادر که صحت جانم برای تو. سبزه سینه من در فراق تو، آگان برد از غم بی مادری، ولی
مرگ از پیام داد که به مادر بلان.